سلام، نادر نورزی هستم. به کانال من در ذهن فعال خوش اومدید. این جلسه 13 دوره تندخوانی و روش سعی مطالعه است و ما در این جلسه میخوایم یکی از مباحث بسیار مهم روش سعی مطالعه رو بگیم، بحث تمرکزه. در خصوص تمرکز ما حالا هم توی دوره تقویت حافظه بهش اشاره میکنیم، هم تندخوانی. دیگه من کل مطالب و دیگه دوره تقویت حافظه دیگه بهش اشاره نمیکنم. تمام تمرین های مربوط به تمرکز رو تو همین جلسه اینجا در دوره تندخوانی و روش سعی مطالعه میگم، چون اکثر دوستان که پیام میدن میگن که ما تمرکزمون در حین مطالعه کمه و وقتی که مثلا یک کتابو میخونیم به پایان میرسونیم بعد میبینیم که در حین مطالعه تمرکز لازمون نداشتیم، یا حالا مثلا دانش آموزن یا مثلا دانشجو هستن میگن ما تمرکز لازم رو تو کلاس نداریم، تمرکز لازم رو در حین مطالعه نداریم و نیاز دارن که یه سری تمرین تمرکز انجام بدن. من امروز چند تا تمرین تمرکز رو بهش اشاره میکنم و شما دیگه این تمرین های تمرکز رو مثل تمرین های دیگه باید همیشه انجام بدید و این تمرین ها هر چقدر شما بیشتر انجام بدید باعث میشه تمرکزتون در حین کار و حین مطالعه یا هر کار دیگه افزایش پیدا کنه. یکی از تمرین هایی که مربوط به تمرکزه اینه که شما بیاید 3 تا 3 دقیقه زمان رو برای خودتون تقسیم کنید و در 3 دقیقه اول برای این 3 تا زمانی که تقسیم کردید 3 تا موضوع انتخاب کنید. برای مثال یه موضوع فرض کنیم خرید مثلا ماشین باشه، خودرو باشه، یه خودرو میخواید بخرید. یه موضوع برای مثلا انتخاب رشته باشه، مثلا دانشگاه چه رشته‌ای میخواید برید. و یه موضوع هم مثلا فرض کنید خرید فرض کنید لباس باشه، حالا مثلا چه لباسی میخواید خریداری کنید. 3 تا موضوع مختلف. بیایید 3 دقیقه زمان سنجتون رو آماده کنید، چشما رو ببندید، فقط 3 دقیقه به موضوع خرید خودرو فکر کنید. موضوع دیگه هم میاد تو ذهنتون و خودتون بگید به عنوان یک، حالا برای این مثال دارم میگم، فکر مزاحم یا مثلا حالا هر چیز دیگه ردش کنید بره و باز تمرکزتون رو بیارید رو موضوع. برای مثال تو این 3 دقیقه که میخواید خودرو خریداری کنید بگید خودروی من چه مدلی باشه، رنگش چی باشه، صندلیش به چه شکل باشه. سعی کنید فقط موضوعتون خودرو باشه، حالا چه سالی باشه، بیمه داشته باشه، رنگش چجوری باشه، داخلش روکشاش به چه شکل باشه، این خودرو مثلا دارم میگم چند کیلومتر باشه، 0 کیلومتر باشه، از کجا بخرمش، چه مدلای جایگزین این هستش، قدرت موتورش به چه شکل باشه، مصرف سوختش. فقط به خرید خودرو. شاید فکرای مزاحم دیگه باز میاد میگم سمتتون، رد کنید بره و باز تمرکز بیاد روی خودرو. 3 دقیقه تموم شد، خیلی زمان طولانیه، فکر نکنید کار آسونیه. وقتی که الان رفتید انجام دادید برای من بنویسید که آیا این کار سخت بود یا آسون. ولی وقتی که یواش یواش شما 3 دقیقه بتونید متمرکز شید روی موضوع و موضوعای دیگه نیاد فکر شما رو مشغول کنه، باعث میشه که قدرت تمرکزتون افزایش پیدا کنه. بعد از اون موضوع میرید برای مثلا خرید چی، مثلا لباس، مثلا فرض کنید میخوام پیراهن بخرم، چه پیراهنی باشه، اندازش چقدر باشه، چه رنگی باشه، جنسش چی باشه. خودتون رو تمرکز کنید اون پیراهن رو پوشیدید جلو آینه چه شکلی شدید، چی هستش، دقیقاً از چه مغازه‌ای میخواید بخرید، فقط خرید پیراهن. خب پس به هیچ چیزی غیر از پیراهن فکر نمی کنید یا هر موضوع دیگه. پس 3 تا موضوع 3 دقیقه 3 دقیقه 3 دقیقه، یعنی 3 تا 3 دقیقه 9 دقیقه زمان اختصاص میدید برای تمرکز کردن. این یکی از تمرین های مهم تمرکزی که بسیار زیاد میتونه بهتون کمک کنه.